سلام دوستان عزیز، وقتتون بخیر. امیدوارم حالتون خوب باشه. فتانه هستم. ویدیو آموزشی که امروز براتون در نظر گرفتم معرفی قالب ها هستش. کانال منو سابسکرایب کنین و تا انتهای این ویدیو با من همراه باشین. دوستان عزیزم، یه سری از قالب ها رو من اینجا برای شما چیدم. اینا قالب های سیلیکونی هستن. اینا قالب های فلزی هستن که در سایز و اندازه های مختلف در بازار وجود داره. اینا قالب های لاکی هستن. این قالب پلیکربناته. اینا قالب های شیشه ای هن. البته اینا به اینا جار میگن و این قالب های شیشه ای کوچیک بهش میگن شات که دردار هست. معمولا برای شمع‌های معطر و یا میخوایم تزیینی روش انجام بدیم از اینا استفاده میکنیم. اینا هم که قوطی هستن، داخلش شمعی که درست میکنیم هم تزیین میتونیم انجام بدیم روش و هم معطر میتونیم درست کنیم، شمع‌های معطر. در مورد قالب های شیشه ای یه سری توضیحاتی رو من براتون انجام بدم. ببینین این قالب های شیشه ای در سایز و اندازه های مختلف وجود داره. مثلا نگاه کنین این قالب شیشه ای رو ببینین. شمعی که میخوایم داخلش، یعنی شمعی که میخوایم درست کنیم، پارافینی که میخوایم داخلش بریزیم، میتونه از پارافین های 1% باشه، میتونه پارافین سویا وکس باشه، میتونه پارافین کریستال باشه. قبل از اینکه پارافین داخلش بره باید کاملا تمیز بشه و داخل قالبمون رو حتما یا با پارافین مایی تمیز میکنیم یا جدا کننده های سیلیکون هست داخلش میزنیم. فتیل رو داخلش میذاریم که همونجور که تو ویدیوهای قبلی من توضیح دادم که به چه شکل تو این قالب ها ما فتیله میذاریم، پارافین رو میریزیم، بعد میتونیم روش رو تزیین کنیم. این ظرف شیشه ای رو ببینین. تو ویدیوهای قبلی من داخل این ظرف شیشه ای شمع آکواریوم یاد دادم با پارافین ژله‌ای. مناسبه برای شمع‌های آکواریوم. این هم یه ظرف شیشه ای دیگه در اندازه و سایزهای مختلف وجود داره. اینا هم نگاه کنین دردار هست. شات. میتونیم داخلش پارافینای رنگی بریزیم و روش رو تزیین کنیم و حتی میتونیم معطر، برای شمع‌های معطر از اینا چون دردار هست استفاده میکنن، سرش هم میبندن که اون بو اسانس حفظ بشه. یه نمونه کوچیکی من اینجا دارم، این قوطی‌های فلزیه. یه ظرف سفالی دیگه هم اینجا من دارم که الان اینا جدیداً ترند شده و داخل شمع‌های تزیینی خیلی زیبایی میشه باهاش درست کرد. در مورد قالب ها، قالب فلزی اینجا دارم. ببینید قالب های فلزی در سایز و اندازه های مختلف هستش. میتونیم با شمع‌های معمولی درست کنیم، شمع‌های استوانی که البته بعد وقتی که از داخل قالب درش میاریم میتونیم روش ترانسفر یا دکوپاژ کار کنیم که بعد من تو ویدیوهای دیگه براتون حتما آموزش رو میذارم. و اما اینکه این قالب ها رو میگیریم ممکنه که این حفره نداشته باشه. اینو خودتون میتونیم با یه میخ تیز، نگاه کنین، با یه میخ تیز آروم سر اون میخ رو بکوبین و یه سوراخی ریز ایجاد کنین طوری که فتیله از داخلش رد بشه. در مورد قالب های لاکی ببینین در سایز و اندازه های مختلفی اینم وجود داره، میتونین بخرین. فقط اینکه تو قالب های لاکی نمیتونیم پارافین های داغ بریزیم چون سریع اینا تغییر شکل میدن و خراب میشن. قالب های لاکی هم به همین صورت، تهشون هیچ حفره و سوراخی نداره. اینا رو میخوایم ما درش سوراخ ایجاد بکنیم، با یه سوزن تیز حرارت میدیم کاملا داغ بشه و بعد میذاریم قسمت وسطش، قسمت مرکز این قالبمون و چندین بار بالا پایین میکنیم. پس الان شما سوراخ ایجاد کردن داخل قالب لاکی هم یاد گرفتیم. برای درست کردن شمع داخل این قالب ها حواسمون باشه که حتما باید تمیز بشه.
اول شسته بشه. یعنی شما اون وسیله‌ای که برای شستشو استفاده میکنین حتما برای قالب هاتون باشه. با مایع ظرفشویی مقدار با این وسیله‌ای که دارین حتما اینو شستشو بدین، داخلش هیچ رنگی یا پارافین اضافی وجود نداشته باشه. بعد خشکش میکنین و بعدش هم با دستمال کاغذی و پارافین مایع کاملا داخلش رو تمیز میکنین. قبل از اینکه پارافین رو داخل این قالب ها بریزین حتما با سشوار گرمش کنین، طوری که بدنه رو دست میزنین گرم باشه و بعد پارافین که از حرارت یه مقدار دماش اومده پایین داخل این قالب ها میریزین. حالا چرا ما از پارافین مایع یا همون جدا کننده سیلیکون استفاده میکنیم؟ به خاطر اینکه بعد چند ساعت که پارافین کاملا خودش رو بست و میخواین خارج کنیم با چند تا تکون ساده کاملا شمع از داخل این قالب در میاد و نمیچسبه به بدن قالبمون. قالب پلیکربنات خوب نگاه کنید، برای شمع‌های دو جداره استفاده میشه که حتما ویدیو آموزشی رو براتون میذارم. خب در مورد این قالب میخواستم یه سری توضیحات براتون بدم. این قالب رو در اندازه و شکل‌های مختلفی تو بازار میتونین خریداری کنین. برای شمع‌های یلدایی میتونین از این قالب استفاده کنین و اینکه نگاه کنین این قسمت چون شمع مخروطی شکله و قسمت بالاش که یه مقدار نازک‌تره، یه مقدار حفره ایجاد کردن یک کوچولو سخت‌تر میشه. سوزن رو حرارت میدین، داغ میکنین و قسمت وسطش میذارین، چندین بار بالا پایین میکنین که این حفره‌ای که ایجاد میشه اون فتیله بتونه رد بشه از داخلش. قالب‌های سیلیکونی. در مورد قالب‌های سیلیکونی ببینین بچه‌ها، میخواین قالب بخرین حتما داخلش رو ببینین که حفره نداشته باشه. ببینین چقدر صافه، هیچ حفره‌ای نداره. حفره نداشته باشه، چون اگه داخل قالبتون حفره داشته باشه یا اگه داخل قالبتون پوسته داشته باشه، اون پارافینی که از داخلش در میاد، شمعی که درست میکنین، همه سوراخ‌های ریز ریز میشه. اینم سیلیکونی به اسم قالب فانوسی، آموزش رو براتون میذارم. اینا ببینین چقدر صافه ولی یه قسمت های سوراخ ریز داره، نگاه کنین. اینا رو زیاد مشکل ایجاد نمیکنه. وقتی که شمعمون درست شد میتونیم با گرما سشوار میدیم و قسمت اون حفره‌اش رو میتونیم پرداخت کنیم. همشون قالب هایی هستن که داخلشون تقریبا خوبن. این قالب روبیک میخواستم بهتون بگم ببینین. آها، این قالب روبیک رو نگاه کنین، ببینین چه حفره هایی داره. اینو اگه من بخوام شمع درست کنم و داخل قالب در بیارم، همه یه حفره های ریز ریزی روی اون شمعون ایجاد میشه. اگه خیلی سطحی باشه با حرارت سشوار میتونم پرداخت کنم و تمیز کنم، اما اگه عمیق باشه نمیتونیم هیچ کاری بکنیم. پس در موقع خریدن قالب های سیلیکونی خیلی دقت داشته باشین. وقتی که قالباتونو ببینید، این قالب‌ها رو ما چرتش میدیم، چاک کوچیک میدیم که بتونیم شمع از داخلش در بیاریم دیگه. وقتی که قالباتون رو نمیخواین استفاده کنین و میخواین بذارین یه کناری تا حالا بعد استفاده کنین، حتما با یه چسب کاغذ ببینین دورش رو ببندین. وقتی که تمیزش کردین نمیخواین استفاده کنین، حتما با چسب کاغذ دورش رو ببندین و پلاستیک بکشین و یه جای خوب نگهداری کنین طوری که تحت فشار نمونه. و اما اینکه یه چیز نکته دیگه هم بگم، قالبای سیلیکونی که میگیریم هیچ گونه حفره‌ای نداره، هیچ سوراخی نداره، هیچ حفره‌ای نداره. حفره رو خودمون باید ایجاد کنیم. اون وقت دیگه ما این سوزنمون رو حرارت نمیدیم، داغ نمی کنیم. تو ویدیوهای قبلی بهتون نشون داده بودم که قالب سیلیکونی رو چجوری از داخلش فتیله رو رد کنم. یه سوزنمون یه سوراخی داره، فتیله رو پارافین زده، فتیله آماده رو از همون سوراخ سوزن رد میکنم و از داخل این قالب سیلیکونی
عبور میدم و یه سمتشو نگه میدارم، گره میزنم. تو ویدیوهای قبلی هست. اونو به این شکل، قالب‌های سیلیکونی رو به این صورت، به این شکل ما سوراخش میکنیم و فیتیله رو ازش عبور میدیم. این در مورد قالب‌ها بود. دوستان عزیزم، امیدوارم که از این ویدیو آموزشی لذت برده باشید. لایک و سابسکرایب یادتون نره. تا یه ویدیو آموزشی دیگه، خدا نگهدار.